برنامه سازان، میهمانان و کلی شرکت کنندگان در برنامه های تایم تیوی مسئول سخنان و نظریات شخصی خود هستند. درد دل روان، برنامه ای با دکتر جواد نفیسی، هر دوشنبه ساعت 7 شب از تایم تیوی. ضمن عرض سلام خدمت بینندگان گرامی، من دکتر جواد نفیسی هستم و دنباله برنامه های روز دوشنبه. این بار میخواییم راجع به روان بشر صحبت کنیم و در جلسات قبلی در مورد مکانیسم های دفاعی صحبت کردیم، مکانیسم های دفاعی مرضی که سبب میشه که به روان ضرر بزنه، صدمه بزنه، و ما دیدیم که افراد مختلف در بیماری های مختلف چه نوع مکانیسم های دفاعی به کار میبرن که هم به خودشون صدمه میزنن هم به روابطشون با دیگران. حالا میخوام توجه بینندگان گرامی رو امروز به این عامل مهم جلب کنم که متاسفانه خصوصا در این جایی که ما داریم زندگی میکنیم و من دارم تبابت میکنم، یعنی جنوب کالیفرنیا، بیشتر اهمیت داده میشه و توجه داده میشه به زیبایی بدن تا سلامتی جسم و روان. و من کلمه جسم و روان رو با هم مخلوط میکنم، چون در حقیقت تفکیک این دو قسمت جسم از روان به طور کامل امکان پذیر نیست. خیلی این دوتا به هم از نزدیک مربوط هستن و روی همدیگه اثر میگذارن. به عبارت دیگه، اگر اینکه جسم درد داشته باشه و صدمه داشته باشه، روان دردناک میشه و برعکس. چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. در نتیجه این مهمه که ما جسم و روان رو، گرچه ما روان رو نمی بینیم و از نظر عینی قابل دیدن نیست، گرچه ما هنوز مراکزی تونستیم پیدا کنیم در مغز امروزه که نشون میده که بعضی از فعالیت‌های روان در مغز محلشون کجاست، و با آشنا شدن با اون مراکز ما میبینیم یه جنبه جسمی هم در روان پیدا شده. حالا که میبینیم ارتباط نزدیک جسم و روان رو با هم دیگه، این خیلی مهمه که ما هم همینطور که به سلامت روان توجه میکنیم، به سلامت جسم توجه میکنیم، به سلامت روان هم توجه کنیم و این دوتا رو هر دو ازش نگهداری بکنیم. و اون مکانیسم های دفاعی رو که من خدمتتون عرض کردم که سبب میشه که صدمه بخوره به روان، اونها رو به کار نبریم و با خودمون صادق باشیم. در ضمن در مورد این رابطه نزدیک جسم و روان، من میخوام به توجه بینندگان گرامی بیارم که از ابتدای علم روانشناسی و علم روانپزشکی، اون بنیانگذاران این علم خودشون پزشک بودن و با جسم کار میکردن. در مدتی که مشغول طبابت بودن متوجه شدن که بسیاری از بیماری های جسمی، عامل و ریشه بیماری جسمی نیست و جنبه عاطفی و روانی داره. و در نتیجه اونها که پزشک بودن و یه عده‌شون نورولوژیست بودن، متخصص اعصاب بودن مثل فروید، بعد گرایش پیدا کردن که توجهشون رو بگذارن روی قسمت عاطفی و روانی بشر و متوجه شدن که هستن بیماری هایی که علائم جسمی دارن
ولی ریشه و اصلیشون، ریشه اصلی اونها عاطفی و روانیه و اونها اسامی مختلفی برای این نوع بیماریان به کار برد، بیماری ها به کار بردن. متاسفانه فلج هایی رو دیدن که هیچ علت جسمی نتونستن درش پیدا بکنن و لغت conversion reaction رو به کار بردن، یا بیماری هایی دیدن که نتونستن علت جسمی برش پیدا بکنن و لغت سایکوسوماتیک رو به کار بردن، روان تنی رو به کار بردن و حتی به مرحله رسید که کسانی بودن که حتی دیدشون از دست دادن و نابینایی پیدا کردن بدون اینکه اعصاب چششون یا خود چشم اشکالی از نظر جسمی داشته باشه، ولی متاسفانه به علت اون کشمکش های درون در روان و اون تناقض های عاطفیشون به علائمی پیدا کرده بودن که خیلی خیلی فلج کننده و دردآور بوده و متوجه شدن که برای توجیه این نوع گرفتاری ها باید به روان توجه کرد و بعد فروید بود که اولین بار متوجه شد که این گونه بیماران آگاه نیستن از اون کشمکش های درونیشون و احساساتی که همه رو مدفون کردن در قسمت ناخودآگاه و ایشون برای اولین بار تکنیکی رو معرفی کردن که اگر ما بتونیم دسترسی پیدا کنیم به بخش ناآگاه روان بشر، بعد میتوانیم بعضی از این بیماری ها رو درمان بکنیم. و این موضوع در این 100 سال گذشته مورد توجه قرار گرفت و بیماری های مختلفی رو که علت عاطفی و روانی داشتن علتشون رو پیدا کردن و متوجه شدن که چقدر عواملی مثل اضطراب و افسردگی به بیماری های روان تنی در ایجاد اونها کمک میکنه. ولی اخیراً در چند سال اخیر یک اتفاقاتی صورت گرفته که توجه جامعه رو بیشتر از همیشه به بیماری های روانی و عاطفی جلب کرد. یکی از اونها این کشت و کشارهای دست جمعی که صورت گرفته در این یکی دو سال گذشته که کسانی که دست به این جنایت ها زدن از اشکالات روانی خیلی خیلی شدید زجر می بردن و این سبب شد که حتی سیاستمداران هم به این موضوع توجه بکنن و شیوع بیماری های عاطفی و روانی توجه میدیا را شدیداً جلب کرده و می‌بینیم که این روزها در تلویزیون و رادیو و مجلات صحبت افسردگی و اضطراب هست و شیوع اضطراب و افسردگی در جامعه در تمام جوامع، ولی الان ما راجع به آمریکا صحبت می‌کنیم، موضوع روز شده. برای اینکه بینندگان گرامی آگاه بشن که چقدر شایع این بیماری های عاطفی و روانی، من آمار جدید و اخیری که تا یکی دو ماه گذشته اطلاع داده شده به ما، من خدمت شما میگم که شما خودتون ببینید چقدر این موضوع شایعه. یکی از اونها اینه که آمار جدید نشون داده که در آمریکا از هر 4 خانم یکی که سن 50 تا 60 سال دارن، از هر 4 خانمی که بین سن 50 تا 65 سالگی دارن، یکی از آنها روی دواهای ضد افسردگی. پس می‌بینید که شدت افسردگی در این گروه خانم‌ها زیاده. معمولا هم اگر بخواید به سنین بالاتر از 65 سالگی نگاه بکنید، به طور معمول ما در افراد مسن نگران بیماری های قلبی و مرض قند و آرترایتیس و دردهای مفصلی و اینها هستیم، در صورتی که الان آمار نشون داده که با
بزرگترین دومین پرمصرفترین دارویی که استفاده میشه داروهای ضد افسردگی. پس میبینیم افسردگی خیلی خیلی شایعه، حتی در گروه 65 به بالا. و چیز دیگه ای که خیلی مهمه اینجا ما بهش توجه بکنیم اینه که اگر ما به این داروهای ضد افسردگی که در آمریکا الان داره مصرف میشه، داروهای ضد اضطراب آرام بخش هم اضافه بکنیم، داروهای ضد روان پریشی آنتای سایکاتیک هم اضافه بکنیم، داروهای مود استبلایزر که مود رو به اصطلاح ثابت نگر میداره استفاده بکنیم، داروهایی که برای پرفعالیتی میدن، ADD میدن، اونا رو هم اضافه بکنیم، 100% این نوع داروهایی که روان پزشک ها و غیر روان پزشک ها دارن الان تجویز میکنن پرفروشترین و پرمصرفترین داروه از هر نوع بیماری های دیگه. و جالب اینه که در هاوایی یک آماری دادن بیرون که تعداد بیمارانی که به علت بیماری های عاطفی و روانی بستری شده بودن بیش از هر نوع بیماری دیگری بوده که قابل پیشگیری باشه. در نتیجه حتی میبینیم جاهایی مثل هاوایی که مردم خیلی دلشون میخواد برای وکیشن و تعطیلات اونجا برن، برای کسایی که اونجا زندگی میکنن آمار افسردگی، بستری شدن به علت اضطراب و افسردگی و بیماری های روانی خیلی زیاده. اما اجازه بدید من توجه شما رو به یک گروه دیگه ای از افرادی که تحت تاثیر این بیماری های عاطفی و روانی قرار می گیرن ببرم، چون متاسفانه این گروه خیلی کمتر راجع بهشون صحبت میشه و کاملا اهمال شدن از توجهی که باید به آنها بشه. و اونها گروهی هستن که از بیماران عاطفی و روانی نگهداری میکنن. من صحبت والدین رو میکنم، پدر مادرها، من صحبت نزدیکان رو میکنم که از بیماران عاطفی و روانی دارن نگهداری میکنن بدون اینکه هیچ حق و زحمه به اونها داده بشه. و اگه قرار بود ما برای هر مادر یا پدر یا برادر یا خواهر یا هر نزدیکی که داره از یک بیمار عاطفی یا روانی نگهداری میکنه ما حقوقی بدیم، حق و زحمه ای بدیم، به این هزینه گزاف درمانی آمریکا چند بیلیون دلار اضافه میشد. و این گروهیه که ما نباید نگلکت بکنیم و اهمال بکنیم و بهشون توجه بکنیم و اونها افرادی هستن که باید گاه گاهی مورد ارزیابی قرار بگیرن که اونها خودشون دیپلیتد نشن، به کلی انرژیشون رو از دست ندن و بتونن به کاری که خیلی بشر دوستانه و انسان دوستانه است ادامه بدن. و اینجا یک موضوع دیگه مورد توجهه که ما نمیتونیم روان بشر رو به دو قسمت سالم و ناسالم تقسیم کنیم. ما فقط میتونیم به صورت یک طیف بهش نگاه کنیم که یک عده‌ای کمتر صدمه دیدن، یک عده‌ای بیشتر صدمه دیدن. و اگر ما به این صورت بهش نگاه کنیم که یه عده‌ای کمتر صدمه دیدن و یه عده‌ای بیشتر صدمه دیدن از نظر عاطفی و روانی، اون موقع امکان کمک کردن بیشتر میشه. برای اینکه خیلی بشر دوستانه است که اونایی که کمتر صدمه دیدن و اونایی که بیشتر صدمه دیدن کمک بکنن. و اگر ما به بیماری های عاطفی و روانی اینطور نگاه بکنیم که اون کسایی که
صدمه‌ای که بهشون وارد شده کمتره، این توانایی این قدرت رو دارن به اونهایی که صدمه بیشتر خوردن کمک بکنن. و این استیگمایی که الان ما داریم راجع به بیماری‌های روانی خصوصا در جامعه ایرانی، اونو از بین ببریم و ببینیم که بنی آدم اعضای یکدیگرن، ما هممون شکست پذیری‌های خودمون رو داریم و همه هم دردهای خودمون رو داریم و دردهای کشیدیم، اون موقع ما به هم دیگه میتونیم خیلی بیشتر کمک بکنیم و روابطمون خیلی بشر دوستانه و صادق تر خواهد بود و یه اصالتی درش خواهد بود که به ما کمک خواهد کرد. متاسفانه اونهایی که خیلی زود تو زندگیشون صدمه دیدن از نظر عاطفی و روانی، اونها احتیاج به کمک دارن. این کمک باید از چند جنبه صورت بگیره، چند جانبی باید باشه، هم از نظر خانواده و دوستان و هم از طرف متخصصینی که میخوان از این طریقه به بشر کمک بکنن. و همیشه مقدار زیادی از انرژی و استعداد بشری و وقت و بودجه بشری این وسط تلف میشه به علت بیماری‌های عاطفی و بیماری‌های روانی. و در نتیجه خیلی مهمه که اگه ما میتونیم پیشگیری بکنیم، به نطفه و ریشه این بیماری‌های عاطفی و روانی بریم و مطمئن بشیم که کودکان و اطفال این صدمات رو حتی المقدور به شدت نمیخورن. و اینطوری بهش میتونیم نگاه کنیم. اگه ما روان به شکل یه ماشین ببینیم، من ماشین رو به کار میبرم برای اینکه ما هممون با ماشین سر کار بریم، اگر یک ماشینی فقط فرض کنین یه دنتی بهش شده باشه، هنوز حرکتش رو میکنه و کارش انجام میده، ولی خب از نظر زیبایی مثلا یه دنت داره و روش یه خراش کشیده، یه عده از ما خوشبختیم که از روانمون فقط یه خراش پیدا کرده، یه دنت درش ایجاد شده، یا مثلا یه چرخش فقط پنچر شده. ولی متاسفانه اون کسایی که خیلی زود تو زندگیشون صدمه دیدن، خصوصا در 4 سال اول، اونها دیگه موضوع پنچری و خراش به بدنه ماشین نیست، موضوع اینه که گیربکس خراب شده فرض کنی، موتور سوخته، و اونها هستن که توی جامعه بیش از همه زجر میکشن. و ما توجهمون نسبت به این افرادیه که خیلی خیلی صدمه دیدن و در نتیجه خودشون به تنهایی نمیتونن از نیازهای خودشون نگهداری بکنن. خیلی زود فروید متوجه شد که یک عده از این افرادی که زود تو زندگیشون صدمه بهشون خورده شده، اینها در درونشون، در درون روانشون یک نیاز پیدا میکنن به خودآزاری و تکرار این خودآزاری و خودشکست دادن. و ایشون لغت repetition compulsion رو به کار بردن که یک تکرار اجباریه برای این افراد، بدون که خودشون آگاه باشن، که طوری برنامه ریزی بکنن که تو زندگیشون که درد بکشن و شکنجه بکشن و در درون روانشون این قسمت خود خرابکار جایگزین شده. اینو در اغلب بیمارانی که صدمه شدید خیلی زود تو زندگیشون خوردن ما میبینیم. و مهمه که ما به این گروه از بیماران که خیلی خود خرابکار هستن توجه بکنیم و سعی بکنیم که اونها رو آگاه بکنیم از این خود خرابکاریشون. البته گفتن این موضوع خیلی راحته،
ولی حقیقت امر اینه که درمانشون به این راحتی نیست و باید اون قسمت ناآگاه که این احساسات قوی رو خصوصا احساس گناه رو عمیقا دفع کردن و هیچ آگاهی ازش ندارن، اون قسمت رو آنلاک بکنیم، بازگشایی کنیم، اون قسمت ناآگاه رو بیاریم به قسمت آگاه که خودشون متوجه بشن که چجوری دارن با دست خودشون زندگی خودشون رو تباه و خراب میکنن. و بعد وقتی که این احساسات همه به رو اومد و حس و لمس شد، اونها آزاد میشن، قوه عقلانیشون آزاد میشه و این قسمت خودخرابکار دیگه خودخرابکاری به اون صورت نمیکنه و اینها این توانایی رو پیدا میکنن که بتونن استعدادها و قدرت عقلانیشون رو به نفع خودشون و به نفع جامعهشون به کار ببرن و دیگه مرتب از مایتابه تو آتش نپرن و از آتش تو مایتابه تابه خودشون رو نسوزونن. و به عبارت دیگه که این قسمت که میخواد مادام العمر اونها رو تنبیه کنه، این قسمت خونسا میشه، فلج میشه و دیگه نمیتونه با اون قسی قلبی که قبلا داشته و ظالمانه و بیرحمانه اون فرد و درد و شکنجش رو ادامه بده. اخیراً یکی از هنرپیشه ها در این مورد صحبت میکرد و خیلی جالب بود که ایشون میگفت که چگونه با گلکاری و یوگا و بعضی از چیزهای کارهای دیگه که میکردن به خودشون کمک میکردن و اینها گرچه ممکنه کمکی بکنه ولی حقیقت امر چیز دیگه است. حقیقت امر اینه که این موضوع خیلی جدیه. گرچه یوگا و گلکاری و باغبونی و اینجور چیزها میتونه کمک بکنه ولی ریشه‌کن نمیکنه و باید به صورت جدی به اون نگاه کرد و رفت و ریشه‌کنش کرد. در اینجا من با بینندگان گرامی خداحافظی میکنم و برای همه شما روز شب خوشی رو آرزو میکنم. خداحافظ شما. درد دل روان، برنامه با دکتر جواد نفیسی، هر دوشنبه ساعت 7 شب از تایم تیوی. برنامه سازان، میهمانان و کلیه شرکت کنندگان در برنامه های تایم تیوی مسئول سخنان و نظریات شخصی خود هستند.